تا میان خورده وسیله کمه برم شسته زهرا برم اونم در چه وضعیتی هن خوش آراد خدامي بس اللي بيمشوا يا الله يا الله زهرا خانم زهرا خانم زهرا خانم ولی نیست برم داخل کلبه نمیگردم زهرا خانم زهرا خانم سلام آراد خوبی؟ سلامتی؟ مامان نره نه رفته هیمه بیاره؟ بطه نره تینا ویل چه؟ و خوبی؟ خوب باش چه خبر ده؟ بعد چیزی کسی نمیره اذیت تو کنه باش حالا من میره تای تیسان تا مامانیت بیا خب اگر خودتی ها بخوز باش تا من وسیله لبنام داخل بیام خب این وسیله جوردم سیشون بنام داخل کسی نه برشون خب می وسیله هم نام داخل چیش که نه باش دست کشت هم بپوش بپوشون سرد آراد انگار دیر رو به مامانید نومد تعمیر واسو بگه خب درم بزه دامران دنبالش بگرد خب درم بزه دامران دنبالش بگردم خب بران دنبال زهرا بگردم داخلی هم نیسته نه زهرا
زهرا مسیرشم خیلی سخته. باوی کبرم حالا نمیبینیمشانه. زهرا یعنی ممکنه زهرا رفته به کورو. زهرا زهرا یه گودالی رن. چقدر هم زوجی. زهرا زهرا ایرم نیست. چند تا سنگ دورن ما برن داخل اونم بدور. زهرا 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 چقدر برفی. فکر کن برفچی رو بی. ایرم نیست ایرم نیست. بابران دنبالش بگردم. هر جوری بیا باید پیداش کنم. فکر کن برفچی رو بیه. زهرا زهرا یه جای قدمان من پای آن تا ایری رمان برف نکن بلای سر شما با. زهرا این ممکنه رفته به کورو. زهرا کورون یعنی زهرا یه رد پایل چه؟ مثلا رد پایل برم. یا اول فضل اینگاه چی سر خورد. زهرا زهرا بر سر خورد تو ده پایستان. زهرا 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 زهرا
بلند بو بالفاس غبار اتصل بلند بو زهرا پاتستو میرو ستورو میرو زهرا اومای بیستی خب ما رفتم دومن آراد رفته ایزان دارن کنه در هر دیگه نیم ساعت 20 دقیقه هم تیش ویسان بعد بیام نو میده و من سراخه تا اصلا هیزو میبینیم این سرمامی برف حالا داری بریسی یا نه؟ خیلی همزان لاله همه روی چیزی بیا آه؟ خب باشم باستم یه زنگی بزنم لاله همه رو کمک کمک کسی اینجا نیست؟ چی شده؟ انگاه خانم داره از اونجا میاد این خانم برفگیر شده چی شده خانم؟ حالتون خوبه؟ باشو چرا اینجوری شده؟ نمیدونم میگه اومده بودم هیزم زم کنم اومده اونجا برفگیر شده حالت خوبه؟ جایی درد که نمی کنه؟ باشو میتونی تو یه جایی کرد
از اینجا آروم بود. آره بیا مامانت اومد. بیا آراد بیا. موجود ما به بغلو بیا بیا درده بیا آتیش درست بیا درده دان کوری بیدی درده دان یادم ما بهترم هم به مقدم توی دردی دارم توی هم بزن روی واسهش آب میاری؟ بهتر شدی؟ چیه اصلا چون میرو؟ من دکترم اومدم با یکی زایمان داشت میخواستم زایمانش کنم دیگه تو راه برگشت بودم یهو دیدم یکی داره صدا میزنه کمک کمک منم شما رو دیدم گفتم بذار بهش کمک کنم من دیگه باید برم یه کاری واسم پیش اومده خودتو گرم بپوش زیادم بیرون نرو وگرنه بدتر میشی من برم
تا من این وسیله ها رو بیارم یه چیزی درست کن بخور. یه خورده دوغه با کمی برنج. آراد به من گفت رفته بود ایزوم دم کنی یه 20 دقیقه نیم ساعت اینجا کنارش موندم، دیدم خبری نشد دیگه اومدم. نه خب اومده بودم بالا فهمیدم برف گیر شدی، حد برف ها که دیدم فهمیدم. بفهم باش. حالت بهتر شد؟ چه بهتر چه جمع با تو دوست بدون بشی اگه میگفتی خودم برات ایزوم میآوردم که دیگه نمیرفتی. ما برسه بلوی بشی ما بیا جای تو برسه سر کنه بیا Gattanini är städer där det är så där och tror jag ska bli ut på schema. Så att ta gärna på mina grejer. Oj, det här är یه بیل هم براتون آورده بودم برای اینکه برفا رو بریزی پایین. نه خواهش میکنم. بازم خوبه این خانمه اومد به داد ما رسید.
اینه بعدی کشیدی بدهی اینه با کشیدی نماز بخواه اینجور کشیدی چی؟ آها یه سرده به آرام تدای تو بی زحمت تا آزو رو بیاری تا اینو بلندتر دو دیزنش باش خب اگه با من کاری ندارین دیگه کم کم رفع زحمت کن. آره اگه چیزی لازم ندارین براتون بیارم چیزی لازم ندارین براتون بیارم نه دست در نکنه چه وردی باش کاری ندارین آراد خداحافظ خدا خداحافظ